ای خواهر بلوچ، ای بانو، ای که میراثدار حیای نیاکانت هستی، از دیجه و هوسبازان توهم زده دوری کن که دیجه و رقص و بی‌حیایی چادر عفت را از تو میگیرند. تو نماد ایمان هستی، نه آینه دار موسیقی بازارهای بیغیرت شهرهای غرب زده. تو فرمانبردار وقرن فی بیوتکن هستی. مقام زن بلوچ عزت و وقار است، نه نمایش و اختلاط. المرأة عورة. زن بلوچ گوهر پوشیده است و هرچه گوهر گرانتر نگاه ها از آن دورتر. پس مباد که جهالت جشنها نور حیا را از چهره‌ات بگیرد. مباد که دیجه شدن به بهای افتادن حرمت تمام شود. بانو بلوچ، تو چراغ این سرزمینی، تو برکت خانه، از حیا را نگه دار. تو مهد عفتی.